به نظر من توافق نمیتونه هیچ مشکلی از مشکلات ما رو حل کنه. ما با آمریکا دشمنیم و دشمن میمونیم و حق همه مظلومان عالم رو میگیریم. مرگ بر آمریکا! به نظر من توافق نمیتونه هیچ مشکلی از مشکلات ما رو حل کنه. ما با آمریکا دشمنیم و دشمن میمونیم و حق همه مظلومان عالم رو میگیریم. آمریکا تجربه پس داده، تجربهشو پس داده. معلومه که هیچ خیرخواه مردم ایران نیستش. ما باید با توجه به راهنمودهای رهبرمون عمل بکنیم. مذاکره اتفاق خیلی و برامون رقم نمیزنه مثل تجربه های قبلی که با مذاکره داشتیم. قطعا نمیکنه، قطعا نخواهد کرد و نباید بزنم که همچین اتفاق بیفته. یعنی تسلیم شدن در برابر دشمن. ببین سابقه خیلی توافق از سوی ما ممکنه بشه، از سوی آمریکا انجام نمیشه، ولی حسنش اینه که دیگه ما قبلا تعهد یک طرفه نمیدیم. اگه آمریکا بیاد و تعهدش رو عمل کنه ما انجام میدیم. این قبلا نیست که ما یک طرفه تعهد اجرا بکنیم و این برجای آمریکا پاره بکنیم.